سلام دوستان عزیز، به کانال آموزشی حسابداری مدرن یا اکاونتک خوش آمدین. این بار با اصطلاح دبت و کردیت در خدمت شما هستیم. اما قبل از همه چیز یاد شما نره که پست را لایک کنید، کانال را سابسکرایب کنید و روی علامت زنگوله کلیک کنید تا از آموزش بعدی ما با خبر شوید. اصطلاح دبت و کردیت دو اصطلاحی هستند که تمامی حسابداران با اونا آشنایی دارن. اصطلاح دبت که به حروف اختصاری DR نمایش داده میشه، نوشتن حساب در سمت چپ حساب را میگن. و اصطلاح کردیت که به حروف اختصاری CR نمایش داده میشه، نوشتن حساب در سمت راست حساب را میگن. طوری که در عکس مشاهده میکنید، مصارف غذایی یا فود اکسپنس 200 افغانی در سمت چپ یا دبت نوشته شده و حساب صندوق 200 افغانی در قسمت راست یا کردیت نشان داده شده که این چه معنا میده؟ مصارف غذا 200 افغانی افزایش کرده که دبت شده و حساب صندوق 200 افغانی کاهش کرده که کردیت شده. اما همیشه دبت به معنای افزایش و کردیت به معنای کاهش هست؟ خیر. از کجا بفهمیم که چی وقت نوشتن در سمت دبت افزایش معنا میده و نوشتن در سمت کردیت کاهش؟ این کاملا به نوعیت حساب ها بستگی داره. بعضی حساب ها دبتی هستند و بعضی حساب ها کردیتی هستند. حساب های دبتی هستند که افزایش اونا در سمت چپ یا دبت و کاهش اونا در سمت راست یا کردیت نوشته میشن. مثل مثالی که توی عکس میبینید، مصارف غذا افزایش کرده در سمت دبت نوشته شده و کاهش حساب صندوق در سمت کردیت نوشته شده. پس این دو حساب هر دو حساب های دبتی هستند، چون افزایش اونها دبت و کاهش اونها کردیت شده. اما حساب های کردیتی درست برعکس این حساب ها هستند. کاهش اونها در سمت چپ یا دبت و افزایش اونها در سمت راست یا کردیت نمایش داده میشه. در کل اگر حساب ها رو تقسیم بندی کنیم، حساب های دارایی، مخارج، برداشت شخصی حساب های دبتی هستند و حساب های بدهی، سرمایه شخصی و عواید حساب های کردیتی هستند. اما این در ظاهر کمی گیج کننده به نظر میرسه، اما اگر این موضوع رو شما تحلیل کنید هیچ وقتی از یاد شما نمیرم. ما این تحلیل رو میتونیم از روی معادله گسترش داده شده حسابداری بفهمیم. این معادله ای هستند: دارایی ها مساویه با بدهی ها جمع سرمایه شخصی جمع عواید منفی مخارج منفی برداشت شخصی. این هم تحلیل داره، این هم چیزی نیسته که ما بخوایم حفظ کنیم. چه چیزی دارایی های شرکت را افزایش میده؟ قروضی که ما از مردم میگیریم به شرکت میاریم و سرمایه‌ای که از شخصی خودمان به داخل شرکت میاریم و همچنین عوایدی که به داخل شرکت میشه. اینا دارایی شرکت افزایش میده، اما مخارجی که داخل شرکت اتفاق میفته و برداشت شخصی که مالکان دارن، اینا از دارایی شرکت کم میکنن و پس با علامت منفی نشان داده شدن. اگر با قواعد ریاضی آشنا باشیم، اگر عنصری علامتش منفی باشه و به این طرف مساوات انتقال داده بشه، علامتش مثبت میشه. پس ما مخارج و برداشت شخصی رو به این طرف مساوات پهلوی دارایی ها میاریم و علامتش مثبت میشه و پس میشه دارایی ها جمع مخارج جمع برداشت شخصی مساویه با بدهی ها جمع سرمایه شخصی جمع عواید. حالا ما کل حساب ها رو به دو دسته تقسیم کردیم و حالا میتونیم دبت و کردیت بفهمیم. پس دارایی ها مخارج و برداشت شخصی حساب های دبتی هستند و بدهی ها سرمایه شخصی و عواید حساب های کردیتی هستند. اگر بخوایم قواعد مربوط به دبت و کردیت را جمع بندی کنیم، حساب های دارایی، مخارج و برداشت شخصی افزایش اونا در سمت دبت و کاهش اونا در سمت کردیت نوشته میشه. اما حساب های بدهی، سرمایه و عواید افزایش اونا در سمت کردیت و کاهش اونا در سمت دبت نوشته میشه. خب دوستان، بحث دبت و کردیت در اینجا به پایان میرسه. اگر سوالی، نظری، پیشنهادی داشتین در کامنت منتظر شما هستم. شاد و پیروز باشین تا آموزش بعدی. خدا نگهدار.